همه جا کفر و دروغ، همه جا ظلم و ستم، چهره مردم شهر همگی آیه غم. الله الله تو بلایی بر ایران یا الله. قصر با قصر بلا حاکمش تشنه خون، مردم شهر فقیر همه در بند و زبون. حقشان قسمت گل، هرچیشان خاک زمین، همه در رنج و عذاب حاکمش کاظ نشین. من علی حاطفی هستم که اسم حاطف رو به عنوان اسم مستعار، اسم هنری انتخاب کردم. 10 هاست داره میگذره و الان این ترانه و سرود داره استفاده میشه حتی برای مسائل روز. چقدر شبیهش میدونین، چقدر مشابه الان در واقع این ترانه مفهومه، برای اینکه این سرنوشت شومی که دوچار شدیم در واقع کاملا مطابقت میکنه با سروده آقای هوشمند اون زمان. چون اون زمان قبل از انقلاب به هر حال رفاه بود، امنیت بود، آزادی‌های اجتماعی بود، منتها چیزی که نبود آزادی‌های سیاسی، حالا آزادی قلم، بیان، احزاب. متاسفانه برای خواست اینها